اشکی چند بر افتراک هندیان. ای هماله ای اتک ای رود گنگ، زیستن تا کی چنان بی آب و رنگ. پیر مردان از فراست بی نصیب، نوجوانان از محبت بی نصیب. شرق و غرب آزاد و ما نخچیر غیر، خشت ما سرمایه تعمیر غیر. زندگانی بر مراد دیگران، جاودان مرگ است نی خواب گران. نیست این مرگی که آید ز آسمان، تخم او می بالد ز اعماق جان. صید او نی مرده شو خواهد نه گور، نی هجوم دوستان از نزد و دور. جامه کس در غم او چاک نیست، دوزخ او آن سوی افلاک نیست. در هجوم روز حشر او را مجو، هست در امروز او فردای او. هر که اینجا دانه کست اینجا درود، پیش حق آن بنده را بردن چه سود. امتی کز آرزو نیشی نخورد، نقش او را فطرت از گیتی سترد. اعتبار تخت و تاج از ساحری است، سخت چون سنگ این زجاج از ساحری است. در گذشت از حکم این سحر مبین، کافری از کفر دینداری ز دین. هندیان با یکدیگر آویختند، فتنه های کهنه باز انگیختند. تا فرنگی قومی از مغرب زمین، ثالث آمد در نزاع کفر و دین. کس نداند جلوه آب از سراب، انقلاب ای انقلاب ای انقلاب. ای ترا هر لحظه فکر آب و گل، از حضور حق طلب یک زنده دل. آشیانش گرچه در آب و گل است، نه فلک سرگشته این یک دل است. تا نپنداری که از خاک است او، از بلندی های افلاک است او. این جهان او را حریم کوی دوست، از قبای لاله گیرد بوی دوست. هر نفس با روزگار اندر ستیز، سنگ ره از ضربت او ریز ریز. آشنای منبر و دار است او، آتش خود را نگهدار است او. آب جوی و بحرها دارد ببر، می دهد موجش ز طوفانی خبر. زنده و پاینده بی نان تنور، میرد آن ساعت که گردد بی حضور. چون چراغ اندر شبستان بدن، روشن از وی خلوت و هم انجمن.
این چنین دل خود نگر الله مست، جز به درویشی نمی آید به دست. ای جوان دامان او محکم بگیر، در غلامی زاده ای آزاد میر.